نفرینت میکنه رنگ جوهر، زیر قلتک خودکار روزی 100 بار دخترت رو میدی شوهر. حال میکنی بهت بگن سرهنگ، صدفان، سروان، چه فرقی داره وقتی باشی کدن؟ حسن دکتر، استاد، به خوردن خونه مردم شدی تا 4 قرون بیشتر بریزه تو جیب دولت. مادرت مول میدی تو مرداب. تو همیشه خیر اندیشت مثل گوهر، فقط نداری و چون رو سگارتون سیاه میشه تو این مدت دیگه تموم شده اون دوران. به همین زودی ها جمع میشه سفرت، تو دو عالم میکنم رسوات، کلماتم مثل سر به داغ انجرم، دو علب روغن نگه نمیره تو گوشتون صحبت. حقیقتی نه همه تو کافرین به قرآن. کارت هدیه میندازی تو قلک جایی که سکه و طلا و نقره سنگ و شهر گردن بند دام هستم. شما چقدر جیباتون گنده از سر هر تفریح و رفاه رو میذارید کلاه پشت تموم حرفاتون و قصد. بهترین شطور سوار رایی دونم دلا اگه سر با سرف زن سری میزنید تو برجک. اختلاسگری هم یکی از جرماست ولی تا بیت المال دست دوزاد. سخش بازی کن جلوی امت، سرتم خم نکن جلوی قضات. خودت میدونی راه فرار بازه یا آزاد میشی فورا فکر کنی ایران کجاست. تازه میتونی بدی جولان، چی میخوای کردان؟ بچه هاتون با پول ما تو دیار قربت بریز و بپاش میکنن تو ویلای نوسا. سلاق و فقر و فحشا به مردم نمیده مولد، ولی شما فقط مشکلتون با کشمش و خرماسی جابی کلک کهنه از سر حق مسلمه ی زندگی. به راحتی به آدم ها میزنی تهمت، شاهنامه آخرش خوش سهراب. اما اگه مرده باشه رستم، آرش دوباره کمونت رو بکش و قدرت. باید همه بدونم وطن من آسمونه به وسعت امین شو. ظلم شما نمی گنجه تو فرهنگ لغت، زورتون برای این مردم بیگناست. خودتونو گذاشتی جای خدا، نداری جرأت و الا میگفتید هرچی دارید از سوء استفادگی از اسم خداست. همین پر روید کلن حق و ناس کنید آدم های ناسپاس. اگه ما آرامش نداریم از خیانت در انجام وظیفه شماست.